سلام، حامد تبریزی هم کوچیک همتون. میخوایم امروز بازی بیلیارد انجام بدیم به اتفاق دوستان آقا مهدی تبریزی، علی صادقیان، مرتضی حمید. میخوایم یه بیلیاردی بزنیم کنار هم دیگه ببینیم کی به کیه، چندیم. بعد یار کشیمونم به این صورتی که 2-2. آره دیگه تک میاری درسته؟ آره 2-2 میریم بیرون و تراکش میاریم. و اینکه ما رو دنبال کنین، سابسکرایب یادتون نره، لایک، کامنت و واسه دوستاتون بفرستین. کامنتاتون به ما انرژی میده دیگه. هر تیمی روبروی من بیفته 100% بازنده است. بریم ببینیم. حالا آقا بیا 2-2 بریم بیرون. برنده چه جوریه؟ 2-2 بریم بیرون. 2-2 میرویم بیرون. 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 مهدی من علی شما دوتا بریم واسه بازی آقا. میریم که داشته باشیم با اجازه. خب تمام پشت دست مدی من بایستم. اش داداش یک کلام شای منی. چه رنگی دوست داری؟ چه رنگی رو دوست داری؟ دو رنگ دوست داری. دو رنگ دوست داری مثلا. ماشاءالله داداش. چطوری نرفتون تو؟ اون نرفت غزلت میره. رفت تیم کلاه بر سرها. داداش همین بزن ترسا بشه میکشم هر ثانیه هم نبود قراره تیم برنده به تیم بازنده یه حکمی بده. اینو اولی کلیپ نگفت. یادمون رفته. آره قراره یه حکم بدی بده. قرار ما به این تیم یه حکمی بدیم. آره. با تمرکز بالا. داداش کدومو بزن؟ ما امتیازات داشت کدوم بزن که ما دارنگیم، شما تک بزن. اون از این ور میگیریم. از این ور. چی داری میزنی؟ اونا دورنده. از اون دیگه. حکم دیگه نمیشه. اصلا حواسم نداره. این برش رو بزن که بره توپ اونجا که نمیره بزن. نه بذار یه چیزی بزن. بازیکن خارجی آوردیم علی صادقیان. نمیتونم اینجا. خرابش نکن. اونو برای چی داری میزنی؟ بزن اینو بزن. اینو میتونم بزنم ولش کن. ماشاءالله آمد تمام. به به غزل. ماشاءالله برای ما سعدیاست. نشد. اگه میشد چی میشد؟ علی استرسا. جنگ بازی نیست که. 9 توپ. اون حکم. به همین. دیدی؟ پیکان با بنز وقتی رقابت میکنه، بنز میذاره پیکان یکم بیفته جلو. بذار بیفتن جلو. دلش میسوزه دی. بعد 1-2 بزن اون نوبت ما میشه. شانه آخرش میشه. ولی از اولش برام غزل زدن مهم نیست که. پیتو که اولین پیتو که بازی. چی بیا. گفتی؟ مرسی. چهار کنیم. بفرمایید. ممنونیم. ماشاءالله. خب مثل اینکه پیکان داره ابن سبقت میگیره بچه‌ها. پیتو که نتونستن جا کنن؟ نه اونجا دیده میشه. آره دست کش. دست کش. دست کش. خیلی کوچیکتم. حالش همین کجا شد؟ اگه شطرنج حل نکن بزن. ماشاءالله. ببخش. پیتو. بیا اشکال نه. بیا اونو اینجوری امتیاز سمنامستش میگیرن. کنید. اینجوری امتیاز میگیره. اشکال نداره. 13 جا. یعنی کی؟ ای تو جا نکنی. ماشاءالله. ای میگم بیتوک. بیتوک. تو که دوباره واویلا. بزن یکی دیگه. الان میزن. آماده ای؟ ماشاءالله داداشم.
ببینم اینجوری بارک چیکار کنم. الله. تو اولیشون بود که نه اول. چندمیش بود. اولین شانی که جا کردم. چرا یکی من جا کردم اینجا؟ بیتوک داری دومی بشمش بزن یکی دیگه. واویلا واویلا بزن یکی دیگه. واویلا واویلا. بزن یکی دیگه. واویلا واویلا داداش همینه مرتضی علی به ما میرسه. به ما میرسه. خب بزن بیت دیگه. مال این هفته. به به. ماشاءالله داداشم. عشق عشق یعنی یه چوب داله شنیده بودین؟ چیز علی چوب شدیده. بله اینو داشته باش علی علی آقا تو واجبه یه چوب داشتم میکردم یه چوب شده بودن. یه چوب داشتم میکردم داشتم بازی رو تمام میکردم که دیگه رمزی میکنم دارم رمزی صحبت میکنم که ماکسش کن و آروم بزن و خب هرچی تو چند تته برسید واویلا بزن یکی دیگه چه غزلی مشتی؟ گاش همه غزل ها اینطوری بود. چطور آقا؟ علی جو بنست ترازه؟ عالی. یکی دیگه. خب آمد سردی چطوره؟ سردی چطورم؟ بذار نگاه کنم. بابا علکی دارن همینطوری عالی. میزنن بزنه کار. آها. شانسی. نه خوبه. نه. آه. نه. آه. یا علی جان بازی رو تمام کن علی جان عالی. خدمت شما علی. ببر واسه موجود داشت اون دوتا هم برای ما. آره تمام دیگه. علی تمومش کن تموم تمام؟ ماشاءالله. تموم تمام؟ ماشاءالله یه زن برو به این بره تو. حالا از کجاست؟ خب اوکی میخوام یه حرکتی بزنیم تو دنیا پخش بشه بزن بخوره به این بره تو حالا از کجا اینو بزن اینو بزن اینو بزن از اینجا از اینجا اینا فیلم های ولی اگه میشد اینو بزن ولی اگه میشد سه باش عالی آقا. رومئو برای یا بریاستو سوریه سوریلوم چون نمیره که تو بریه تو. من میخواستم اونو چیز کنم داشته باش سرتی رو به اینا میگن فری داشته باشه. نمیتونم دقیقشو بگم ولی میگن غزل. اینجا بده. عالی میاد اینجایی یا چیکارش کنم دیگه. بخون آقا کجا رو دوست داری بزنم؟ والا دوست من دارم یه اونجا آقا بزنی بالا. ولی چیزشو نه حواسم هست. آره کیوبالو مواظب باش. اوبر سمت شما یه کاری کن پشت دستت علیه خب آزاد بزنم؟ نه هول بده بیاد نزدیک شه فقط اونجا رو اونجا رو بخونم شاید. اونجا رو خوندم که داره میره. وای با میدای من خوب عالی آمد تمام. عالی مرسی درخواست ویدیو چک میکنید همون بالا. همونجا
کجایی؟ رفت آره 3 باش. رفت 3 باش. ای شانس دست بزن. تمومش کرد شعار آخره ولی خوشحالی. بریم. خب ما همونجا بکنیم یک سوم میکنیم. یک سوم اینجا داشت مالی؟ یک سوم. اونجا خب همون من همونجا بزن اینجا اگه میتونی بزن بیاد اینجا مرتضی لا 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 ماشاءالله نه همینه ما خیلی تیم ما ریدیم. حالا بریزیم اینجا نگاه اونو ولش کن. غلامتون برزی خب از ارزش‌های ما چیزی کم نشده. همه تون میدونید چه بازی. همش روی شانس بود. قتل زدن. بیا آقا تشبیه حکم باید بالاخره اجرا بشه انجام میده. هر حکم بگین انجام بشه. خیلی بی‌رحم ما. یه نفرتون باید داوطلب بیاد که حکم رو اجرا من کنه. داوطلب بودم. آقا بزن نه داشلی داشتم داشلی دیگه آره اصرار داره. خب داشت مالی یه دونه پیاله لطف می‌کنی بیاری؟ بفرم. یه قاشق هم لطف ای کنی. بابا اینا رو جلوی دوربین می‌خواین نشون بدین؟ ای زیر بابا از دوربین. اینا رو خب اونو داری هم می‌ردی منو؟ اینا رو قبل از اینکه فیلم برداری کنیم صدا رو لطف می‌کنی بیاری من از اول صحبت کنم. بله. اینو باید امیر علی اینا رو قبل از اینکه بله بیاد یه دونه تخم مرغ بیار. امیر علی جان نه یه لحظه صبح بزن. مرتضی تشبیه اینجا. آقا مرتضی یه دقیقه بیا اینجا. مرتضی نجفی زبالم بیارید که اگه نشد من پس بدم این صدا یه لحظه از اول میگم یه لحظه صبر کن اینو. بشین شما اینجا. نه روغن نه تخم مرغ هم نه نه بابا روغن زیتون درس راست ما برای خوبم آره نه من میگم داشت میاره از اون من میاره داشت شما اون من از اون من نردم اونجا وایسه داشت این صدا دستم باشه بده دست علی داری کد میکنی نه من میارم دیگه باید دونه واید نگیر یا همین پا میزنم به دستم. خب بچه‌ها یه تخم مرغ توضیح بده برداره از اولش الان به کجا رسیده. توضیح میدین از اول به کجا رسیده الان چه مرحله‌ایه؟ حکم رو اجرا کنه خب اینا رو ما گذاشته بودیم روی میز بچه‌ها فقط اینا رو دیده بودن ولی خب پشت داستان یه چیز دیگه است. داش موری یه دونه تخم مرغ بیار. داشلی جور منو داره میکشه داداشم. ما داداشم به مرتضی آلیو. تعصبتم میکشم بیا بالا روغن موتور آوردم عشق منی داشلی. فقط من کاسترول بهشون بگم میخواد تعصب تو میکشن. داش مرسی که تعصبمو کشیدی داشلی. داداشم نریزه رو میز بیلیارد نریزه. باش این روغن موتور کاسپیانه آقا من کاسترول فقط بخورم تبلیغ حالا نشه خب بچه‌ها رو به دوربین دیگه. نه من دونه میارم همون ور جلو دوربین. اون یکی دوربین هم نگاه کنین. هستیم؟ بله علی مصروف شدن مبارک داداشم ماشاءالله چه زرده ای هم داره سفیده یه دونه بریم مرتضی هندل میکنم. مرتضی هندل کنه پشت صحنه. بله. ممنونم. اینو داشته باشین شما. شام امشب داشلی عشق داشلی تعصب گلپر آمد اینو داداش پوست تخم مرغ میشه نه جلوی دوربین هستی. جلوی دوربین هستی. داداش اون پوست تخم مرغ میشه برداری جان پوست تخم نه مرغ نه تو خود نه دوبار خام داره با پوستش گیرشه سمندون از اینا جلوی دوربین هستی ها مرتضی. نمک شما میخوایم بیاین این ور وایسی این ور قضیه. تو چقدر خوشحالی. من خوشحال نیست من ناراحتم. این یه چیزیه که برای ترشک گرفته بودیم خیلی این ترشک خودش به جوهر. تنهایی 3 تا حکمه همین که داره میریزه آره و
آبلیموی خونگی. آبلیمو خونگی. رودا میخواد شل شه دیگه. قشنگ اون تو کیک درست میشه. واقعا که بزن که دیگه یه خود گرمه بشه. علی ترکیبی پررو. داداش نه منم چیکار میکنم. روغن زیتونه از تارم آوردن برامون. اصلا. کاش من باخته. ان شاء الله عروسی جووناشون جبران کنین. تارم رسیده. حالا وای. نمک هم ریختین آقا آره. هست کاریه رو ببخشید. خیلی آلوچه. یه تا ترشه. میشه هم بزنی شل شه قشنگ بره پایین. این بسه. بقیه‌اش با من. اگه دوغاب درست کنی. علی وصیت آخرت کاش من چیه؟ جای تو بودم علی. خیلی وصیت گوش که آخر. خوبه. این جایزه است داداش حکمه. این گوش جایزه به خدا. ما جایزه است. آقا پر به مرتضی علی رو دستم نباشه. مردیه مشکی. باش اول بعد شما بعد من نوکردم داداش. وای من. آمد میخوای این کثافت میخوای ببخشین حالا این سری رو؟ نه قصاص خیلی بهتر از بخششه. بفهم قصاص لازم نیست اعدامش کنید. یه نفس بفهم. داداش نشون بده تو کی هستی داش علی. نوش. نشون بده تو تگری کی. نزنی وسطش لباس. نه نهایتش ساله. خودمون نوش. بیا جلو یکم همونجا بیا خوبه. بابا این با 16 تا دوربین بگیریم. برو همونجا خوبه. برو بخور نشون بده تو کی. نه کم نیار. نه واقعا؟ نه آقا ما بخشیدیم. تا اینجا رو بگه. نه نه یکم بده بخور. واقعا خیلی بده. خیلی. آقا من تیمشم میگم میخوره. آقا نه میدونی چیه؟ چون معلوم نشد خوردی یا نه یه دونه با قاشق بخوره درسته؟ نه اونو بابا قاشق هش که نه چشم آقا قاشقو بده بهش با قاشق داری الان بده. ضعیف نشون میدی. بخور. فرستی سالم قبلی بپر. دیوانت من میخوام اینو تا بخوری. اینو فکر نکنم ما کم آوردیم. بخشش چیه؟ نمیخوری من بخورم. علی نه دیگه اصلا دو بار علی داداش نمیره. یه چیز دیگه نشون بده که ما کیم. ماشاءالله علی. کلاه بر سران ستان. تیم کلاهبرسران ایول. نه ماشاءالله بیا نه برم. اون رو نگیر. نه اورژانس بیا.